بدون اینکه کسی خبردار شه شروع میکنیم. اگه هیئت مدیره بشنوه کارمون تمومه. همه اینجا نگرانن، خیلی نگرانن. به نظرم لازم نیست من بیام. موضوع ما تویی شیرین. الان داریم راجع به تو حرف میزنیم عزیزم. خب از نظر من آره. کسی هم لازم ندونست به من چیزی بگه، نه؟ آره دیگه، نبایدم بگین پزشک عمومی هم بالاخره. گلی لطفاً این پزشک عمومی بودن رو بیخیال شد. چرا خودت اینقدر تحقیر میکنی؟ پزشک عمومی هستی دیگه. پزشک عمومی، تو پزشکی. همه اینا به خاطر علی بیچکچیش. آره منم تحقیر کرد، جلوی خودم کلی مسخره‌ام کرد. احساس کردم از خجالت آب شدم، اما انقدر این قضیه رو تکرار نمیکنم که شورش در بیاد. سلام بر دوستان. سلام. درودی بیکران. شیرین جان میگم تو امشب واسه عمل میمونی؟ این کار توی تخصص من نیست، اما بمونه. خب نه، من چون میرم اتاق عمل به خاطر همین گفتم یکی باید بالا سرشون باشه، میدونی که. چه خبر بچه‌ها؟ اومدم قهوه ببرم. برای امشب آماده ای؟ میخواستم بگم آمادم، ولی الان خیلی استرس دارم. اصلا کلافم تو اینجور موقع اصلا همه چی به هم میریزه. قبلا هم پیش اومده اوضاع خراب میشه. یه جایی باید ثبت بشه که من به این قضیه هیچ ربطی ندارم. زشت شیرین، یکم همدلی کن، ما اینجا یه تیم. سلام دوستان. چقدر امروز ساکتید؟ چطوره با هم رو راست باشیم؟ مشکلی هست؟ چشم آقالی. پس بذارین اینطوری توضیح بدم. ما اینجا دکترای بدی نیستیم، یه تیم باهوش و با استعداد. مره؟ اما میدونید مهمترین چیز چیه؟ وقتی لازمه هوای همدیگر رو داریم. خواستین روک حرف بزنیم پس بفرمایید. ما دوست نداریم اینجا باشین آقا علی. شما چی؟ شما هم همینو میخواین؟ بذار مستقیم بهت بگم، وقتی از اینجا بری ما جشن میگیریم و کاملا خوشحال میشیم. شما جراح خوبی هستینا. بله جراح خوبی هستین، ولی در حد بودن در اینجا نیست. آره. بسیار خوب. پس من شما رو اینجا تنها میذارم. به جای اینکه با شما باشم ترجیح همینه که تنها بمونم. دکتر تانر. دکتر علی. الان اصلا تیکی اندا. بذار یکم دور شه، بذار دور شه. بچه‌ها دقت کردین این کار تموم شد؟ خلاص شدیم رفت. این که خیلی آسون بود. جانان. دکتر یه چیزی بهتون بگم، آقا کایا چند ساعته که اینجا؟ چی کار میکنه؟ نمیدونم، الان دارن پاکسازی پوست انجام میده. فهمیدم. پروین خانم خودش نمیتونه بیاد؟ جاسوسشو میفرسته که ما رو کنترل کنه. اگه برن طبقه پایین چی؟ داریم اتاق جراحی آقا متین آماده میکنی؟ من الان درستش میکنم. باشه. پس فعلا دکتر. فعلا. باشه آقا سعدالدین، وقتی آماده شدم جنگمون شروع میشه. بله لطفاً هیچ نگران نباشید، همه در این باره حرف میزنن. آره به امید دیدار. الو امیر، خیلی پسرم خوبی؟ خوبم، چرا خوب نباشم؟ چه میدونم پسرم، وقتی همینجوری الکی زنگ میزنی من تو دلم فکر میکنم به یه دلیل فشار خونت رفته بالا که دلت خواسته به مادرت زنگ بزنی. همیشه زخم زبون داری که بهمون بزنی یا مامان، نه؟ اما حق با توه، میدونم یه وقت ناراحتت میکنیم. نه پسرم، خیلی دلتنگتونم. حالا چرا به من زنگ زدی ها؟ لطفاً به بابا بگو برگرده خونه. نه نمیتونم همچین کاری بکنم، آخه بهش گفتم نباید بیادی اینجا اصلا. مامان این 2 روز نباید تو کلینیک باشه، فقط کافیه امروز اونو کنار خودت نگه داری، همین. از مامان خوشگلم یه چیزی میخوام، تو که نامیدم نمیکنی. خودت خیلی خوب میدونی این حرفا حسابی دل منو به رحم میاره. نه خب بالاخره پسرمی دیگه، آدم دلش نمیاد. خب باشه این کارو میکنم. عالیه. بابا رو میفرستم خونه، باشه؟ میبوسمه. دوستت دارم مامان. جانان، بابامو پیدا کن و بهش بگو سرپل خانم تو خونه منتظرت. سلام امیر.
سلام علی. خوشحالم که تو این جراحی کمک میکنی. بالاخره برای یه نیت خیر اینجایی. راستش اتاق عمل اونجور که میخواستم مجهز نیست. به جای پرسنلم تیم تو میاد تو اتاق عمل. از هر طرف نگاه کنیم اوضاع خرابه. اون آدما کاملا اماتورن. علی، تو چرا اینجایی؟ اینکه پروین خانم بهت یه پیشنهاد خوب داد و بیخیال شو. واقعیتو بگو چرا اینجایی؟ با من رو راست باش. من به زودی برمیگردم آمریکا. پروین خانم برای همین مدت با من توافق کرد. ولی الان میفهمم هدفش از این کار چی بوده. هدفش این بود که به تو انگیزه بده تا تو کلینیک بمونی. پروین خانم همیشه یه قدم جلوتر حرکت میکنه. خب وقتی که تو رو نمیخوان چرا هنوز اینجایی؟ خودت که دلیلشو میدونی. من میدونم، ولی میخوام از زبون تو بشنوم. باشه؟ پس خوب به هم گوش کن. خودم بهت میگم یه دلیل بیشتر نداره، اونم افسونه. ببینم تو چقدر افسون رو دوست داری. اون چقدر تو رو دوست داره. میخوام بگم با من رو راست باشم. ما تو هنوز با خودت هم رو راست نیستی. چی داری میگی برای خودت؟ میگم افسون. اسمشم روشه. حالا فهمیدی چی میگم؟ افسون اسمش روشه یعنی چی؟ افسون. آماده این؟ آماده ایم. پس شروع میکنیم. شروع کنیم. ازتون خیلی ممنونم. این لطفی که کردین و این فداکاری رو واقعا فراموش نمیکنم. خیلی خب پس بیاد شروع کنیم. بریم. امیر، این چیه؟ تو اتاق عمل گوش بده. نه ترس، آهنگ قاضی انتابی نیست، موسیقی کلاسیکه. انتخاب درستیه. خوشم میاد. میدونم خوشت میاد. ممنونم. خواهش میکنم. این دوز مصرفش باید کامل درست باشه. شیرین؟ فکر کردم فقط به حضور یه شخصیت شیرین نیاز داریم. خیلی شیرینی.